در آخر یک حدیث دیگر مثال میاریم، دعا میکنیم. پیغمبر بزرگوار روز همراه اهل اصحاب بودن، میگه از غزوه گشته بودن، یک مادر تفلک یک کودکی شیرخوارش میگه در بین مردم گم کرد. هر صدق جستجو در سراغش بود، ناگاه میگه کودکش پیدا کرد، در آغوشش چقدر محکم جقید کودک، سر بدنش بوسه میکرد و سینهش برآورد، میگه در دهن کودک داد و شیرش میداد. چقدر محبت و دوستداری سختش داشت. پیغمبر بزرگوار اهل اصحاب گفتن که ای صحابه گفتن آیا این مادر دینش میشوه که همین فرزندش به دستای خودش در درون آتش با اندازه؟ اهل اصحاب گفتن یا رسول الله هرگز دیلش نمیشوه. پیغمبر بزرگوار گفتن که من شما را یک چیز میگم، اینا خوب فکر کنید. رب العالمین 100 برابر از این محبتی که مادر نسبت به فرزند داره، خداوند 100 برابر از این زیادتر شما بنده هاش دوست میداره. یعنی که رب العالمین چقدر بنده دوست داره، چقدر بنده نوازه. اگر دوستت نمی داشت والله قسم در این قدر گناهکاری حالی زنده نبودی. اگر دوست نمی داشت که رب العالمین نعمتاش برای تو ضررناک میگردان. در حدیث قدسی خداوند میگه وقتی بنده گناه میکنه من رو میگردانم، از بنده رو نمیگردانم، رو میگردانم که حالت گناهش نبینم، غضبم در بالاش بیاید. رو میگردانم که بنده من در حال گناه و بدیش ترک کنه و دوباره به سوی من توبه کنه.